از یکی از اینا شنیدم که گفتن تیغ زنی نکنین به خاطر امام حسین. درست. ما که دیدیم با همون روایتی که از امام صادق علیه السلام اگر اشتباه نکنم که گفتن شما باید به خاطر جد ما اشد غم به خود اختیار کنید آفرین. و اشد غم و ما که اظهار دیدیم که بیقراری کنین، بیقرار بشید، بله بیقرار بشوید. بله. دقیقا ما مضطرب که بشوید. دیدیم که خلاف چیزی که امام صادق علیه السلام میگه اینا دقیقا خلافش گفته. از همون لحظه ما استاد بعد بزرگوار گفتیم نه. بعد اینش هم بگید که او یک بعد میگه که برید روز عاشورا خون بدین در بیمارستان خون. دقیقا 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 او کجا حدیث و روایتش کو آخر که از پیش خود درست کرده که برو خون بده روز عاشورا. بعدم میرن بعد ببینی که چند تا مجتهد رفته اونجا روش تخت انداخته با لباس سفید، یک نرس آمد از اینا خون میگیرن که ما بعد روز عاشورا رفتیم خون دادیم.